دوستان عزیز سلام، خیلی خوش برگشتین. امروز میخوایم در مورد کتاب‌های مهم زیگموند فروید با هم صحبت بکنیم و یه توضیح مختصری برای هر کدوم بدیم. پس با من همراه باشین. با کتاب تفسیر رویا شروع میکنیم. شاید بگم که مشهورترین کتاب زیگموند فروید سال 1899 منتشر میشه و فروید در مورد رویا و تفسیر رویا صحبت میکنه و اونجا ضمیر ناهوشیار رو به مردم توضیح میده. بیان میکنه که رویا دو نوع محتوا داره، محتوای آشکار و محتوای پنهان. محتوای آشکار چیزیه که ما میبینیم و محتوای پنهان معناییه که پشت اون اشکال، اتفاقها و افرادیه که ما توی رویا اونا رو میبینیم. فروید معتقد بود که رویا یک کاری انجام میده، یک دلیلی داره. یک رویا وقتی که ما میبینیم حتما یک دلیلی داره. اینطوری نیست که بی دلیل ما یک رویایی رو ببینیم. یک کاری هست که داره انجام میده این رویا، که بیشتر خودش رو توی برآورده کردن آرزوها نشون میده. فروید معتقده که رویاها یک سری آرزوهای پنهان رو انگار به حقیقت میپیوندن در عالم خیال. فروید معتقد بود که رویاها مانند آرزوهای پنهانی هستند که به حقیقت میپیوندن، یعنی تو عالم خیال به حقیقت میپیوندن. اون آرزوها و خواسته هایی که ما در دنیای بیداری نمیتونیم اونا رو بیان بکنیم، ولی در دنیای خواب، در دنیای رویا اون آرزوها برآورده میشن. از طرفی نمادگرایی توی رویا وجود داره. فروید معتقده که ما هر چیزی رو که میبینیم یک نماده و باید ما معنای پشت این نماد رو پیدا بکنیم و بیشترم این معناها یا جنسی هستن یا از پرخاشگری میان. مثلا اگر یک آقایی درخت تنومندی رو ببینه، احتمالاً در نگاه فروید این یه چیزی مربوط میشه به حالت تناسلی مردانه. یا اگر یک کیف پولی رو ببینه، احتمالاً این برمیگرده به حالت تناسلی زنانه. شاهراه ورود به ضمیر ناخودآگاه از طریق رویاست. این جمله طلایی زیگموند فرویده. شاهراه ورود به ضمیر ناخودآگاه، رویا شاهراه ورود به ضمیر ناخودآگاهه. و توی این جمله چی رو میخواد بگه؟ یعنی بهترین، سریعترین و اصلی ترین راه ورود به ضمیر ناخودآگاه ما از طریق تفسیر رویاست، در حالی که یک سری تکنیک های دیگه هم در روانکاوی وجود داره و از اونا هم استفاده میشه، اما اصلی ترین راه ورود به ناخودآگاه در واقع تفسیر رویاست. بریم سراغ کتاب بعدیش. کتاب بعدی 3 مقاله در باب نظریه جنسی که توسط زیگموند فروید نوشته شده. توی این کتاب به طور عمیق در مورد تمایلات جنسی انسان صحبت شده. فروید در بخش‌های مختلف کتاب به تمایلات جنسی و چگونگی تاثیر اون روی عملکرد و رشد انسان پرداخته. من در مورد رشد روانی جنسی نظریه زیگموند فروید در یک ویدیو کامل توضیح دادم، منشنش میکنم که عزیزان ازش استفاده ببرن. توی این کتاب هم در مورد مراحل رشد روانی جنسی صحبت شده، همینطور تمایلات جنسی در دوران نوزادی. حتی فروید معتقد بود که نوزادان هم یک سری احساسات جنسی دارن و نوزادان از یک سری چیزهای خاص احساس لذت میبرن. در واقع همون تجمع و تمرکز لیبیدو مد نظرشه. و تو این کتابش عقده اودیپ رو مینویسه، عقده الکترا رو توضیح میده، اضطراب بختگی رو توضیح میده، پنیس اینوی رو توضیح میده و معتقده که میل جنسی با روان رنجوری در ارتباطه. اگه افراد با احساسات جنسی خودشون مشکل داشته باشن، این مشکلات میتونه منجر به مسائل روحی روانی بشه. اگه افراد تمایل جنسی خودشون رو سرکوب کنن یا یه سری درگیری‌ها داشته باشن یا آنورمالیتی داشته باشن، میتونه باعث ایجاد مشکلات مختلفی توی سیستم روانشون بشه.
به طور کلی 3 مقاله در مورد نظریه جنسی. کتاب خیلی مهمیه که ایده‌های فروید رو در مورد رشد جنسی، تمایلات جنسی، اوضاع‌های مختلف و چگونگی ارتباط جنسی با مشکلات روانشناختی رو درونش مطرح میکنه و بهش میپردازه. کتاب بعدی The Psychopathology of Everyday Life، آسیب شناسی روانی در زندگی روزمره، یکی دیگر از آثار مشهور زیگموند فروید. معتقد بود که اشتباه‌های روزمره ما تصادفی نیست، فراموشی‌های ما تصادفی نیست و پشت این اشتباه‌ها و فراموشی‌ها یک سری معناها قرار دارد که ما باید به اونا توجه کنیم. مثلا یک فردی رو در نظر بگیرید که جلسه مهمش رو با استادش به تعویق میندازه یا دیر میرسه یا فراموش میکنه. احتمالا فروید این رو چطور در نظر میگیره؟ اینکه این استاد به عنوان یک چهره پدرانه در ناخودآگاه این فرد قرار داره و باعث میشه که خشمش رو به این صورت نشون بده یا ترسش رو اینجوری نشون بده یا نفرتش رو اینجوری نشون بده، اون استرابش رو اینجوری هندل بکنه. این یکی از تفسیرهاییه که میتونه باشه. بنابراین داستان اشتباه ها و فراموشی ها و لغزش های کلامی ما، توپق زدن های ما، پشتش یک سری معناها وجود داره که توی این کتاب به اونا پرداخته شد. کتاب فراتر از اصل لذت تمرکزش روی ایده غریزه مرگ و تاناتوس هست. فروید انگیزه مرگ رو به عنوان یک غریزه اساسی در نظر میگیره که در برابر غریزه لیبیدو یا اروس یا غریزه زندگیه. توی این کتاب می نویسه که مردم فقط به دنبال لذت نیستن، بلکه تمایلات طبیعی به تخریب و پرخاشگری هم دارن. انگیزه مرگ متفاوت از اصل لذت عمل میکنه و خودش رو در اعمال مخرب نشون میده. اجبار تکرار جاییه که افراد تجارب یا رفتارهای آسیبزا رو تکرار میکنن و این تکرار به خاطر فشاریه که در ناخودآگاهشون توسط انگیزه مرگ یا تاناتوس دارند. مردم سعی میکنن که آسیبهای گذشته رو دوباره زنده کنند و اونا رو کنترل کنند تا با درگیری و ترس‌های حل نشده کنار بیان. توی این کتاب به اصل نیروانا پرداخته میشه. فروید ایده نیروانا رو معرفی میکنه و میگه که هدف ذهن ما بازگشت به حالت آرامش یا نیستیه، مثل همون حالتی که ما در مرگ تجربه میکنیم. معتقده که انگیزه مرگ یا تاناتوس میخواد که با کاهش تنش و برانگیختگی به حالت آرامش ابدی دست پیدا بکنه، حتی اگه قرار باشه که لذت رو کنار بزنه. بنابراین اسم این کتاب شد فراتر از اصل لذت. کتاب بعدی The Ego and the Id کتابیه که فروید درونش به یک تعریف جامع‌تر و کاملتری از ساختار ذهن میپردازه و در مورد اید، ایگو و سوپر ایگو مفصلا توضیح میده و تضادها و سازشگری هایی که این سه بخش با هم دیگه دارن و همینطور داستان مکانیزم های دفاعی مفصلا توی این کتاب نوشته میشه. رشد روانی جنسی به طور کلی انگار جمع‌بندی اون ساختار ذهنی و رشد روانی جنسی که توی این مدت بهش رسیده رو توی این کتاب انگار میاره همه رو با هم دیگه و یک نظمی به اون یافته‌هاش و خودکاوی‌ها و کشف‌های درونیش و پژوهش‌هاش میده. یکی دیگه از کتاب‌های خیلی جالب زیگموند فروید جوک و رابطه اون با ضمیر ناخودآگاهه. توی این کتاب به چگونگی ارتباط جوک با ضمیر ناخودآگاه پرداخته شده و شوخ طبعی رو به عنوان راهی برای رهاسازی انرژی روان در نظر گرفته.
این کتاب شوخی ها رو به عنوان یک مکانیزم کوپینگ، به عنوان یک راهکار کنار اومدن با یک سری تعارض‌ها و مشکلات شدید ضمیر ناخودآگاه در نظر میگیره که فرد بتونه که با اون مسائل خیلی راحت تر کنار بیاد. مثل داستان مرگ، افرادی هستن که در مورد مرگ شروع میکنن به جوکسازی، شروع میکنن به لطیفه گویی و شوخی. همه اینا باعث میشه که فرد راحت تر با مفهوم مرگ و اتفاق مرگ کنار بیاد. فروید معتقد بود که شوخ طبعی و ساختن جوک میتونه نشون دهنده یک خشم و پرخاشگری هم باشد، مثل یک زن و شوهری که خشم ناخودآگاه، خشم سرکوب شده نسبت به همدیگه دارن، اما خیلی با همدیگه شوخی های مختلف میکنن و همدیگه رو توی جمع های مختلف دست میندازن. اینها از نظر فروید یک جوری کنار اومدن با اون تعارض های ناخودآگاهه. پس در این کتاب به این جور مسائل پرداخته میشه. کتاب بعدی، تمدن و نارضایتی ها. فروید توی این کتاب به کاوش عمیق در مورد تعادل ظریف بین نیازهای فردی و هنجارهای اجتماعی در تمدن مدرن میپردازه. یه جوری مبارزه بین فرد و جامعه، یک مبارزه درونی که فرد با خودش، با امیال و نیازهای خودش و ارزش‌ها و هنجارهای جامعه داره. فروید به تعارض ذاتی بین تمایلات طبیعی فرد و انتظارات تحمیل شده توسط جامعه مدرن میپردازه. این محدودیت ها رو به عنوان یک تحمیل بر سیستم روان مد نظر میگیره که باعث سرکوبی یا محدودیت در بیان انگیزه های غریزی انسان میشه و منجر به احساس سرخوردگی و نارضایتی، روان رنجوری و مشکلات متعدد در سیستم روان میشه. اما از طرفی دین، اخلاق و ساختارهای اجتماعی رو به عنوان اصول و ارکان اصلی نظم اجتماعی در نظر میگیره. با اینکه آزادی و بیان شخصی رو محدود میکنه، اما باعث انسجام هرچه بیشتر جامعه میشه. میرسیم به کتاب توتم و تابو، یکی از کتاب‌های پیچیده در باب انسان شناسی روانکاوانه. به بررسی چگونگی شکل‌گیری جوامع اولیه انسانی میپردازه و اینکه این جوامع چجوری توسعه پیدا کردن و استانداردهای فرهنگی اخلاقی رو چگونه درون خودشون شکل و رشد دادن. فروید در مورد غرایز اولیه، آداب و رسوم قبیله‌ای و قوانینی که ممنوع هست صحبت میکنه و نشون میده که چجوری تمدن بشری شکل گرفته. تا به این میپردازه که چگونه یک قبیله میاد یک کانسپتی رو، یک حیوانی رو، یک شیء خاصی رو به عنوان جد خودش در نظر میگیره و اونو میپرسته، بهش احترام میذاره و همین باعث کنترل افراد و اعضای اون قبیله میشه. یا در مورد تابوها و محدودیت‌ها صحبت میکنه که برای کنترل خواسته های زشت این تابوها شکل گرفته. مثلا مقوله پدرکشی. پدر قبیله قدرت داره و پسرانش یک تمایلی دارن که این قدرت رو از پدر بگیرن. تمایلات پدرکشی وجود داره، اما این چون احساس گناه رو ایجاد میکنه در اعماق ناخودآگاه تبدیل به تابو میشه. در واقع تابو برای جلوگیری از فروپاشی جوامع هست و به اونا کمک میکنه که پایدارتر باشن. کتاب بعدی، موسی و توحید، که در واقع کاوش فریبنده زیگموند فروید در پیدایش دین توحیدی و ارتباط اون با حضرت موسی رو آشکار میکنه. فروید توی این کتاب تحلیل‌های تاریخی و روانشناختی رو به کار میگیره تا ریشه‌های پیچیده اعتقاد توحیدی و تأثیر عمیق اون بر فرهنگ و هویت انسان رو آشکار کنه. به تأثیر دین بر جامعه اشاره میکنه، نقش دین در شکل دادن به هنجارهای اجتماعی و ارزش‌های اخلاقی رو مورد بررسی قرار میده و معتقده که باورهای توحیدی نقش محوری در توسعه تمدن بشری داشته. علاوه بر این، فروید به مکانیزم‌های روانشناختی به عنوان زیربنای اعتقادهای مذهبی و تأثیر اون بر رفتار افراد و اجتماعات میپردازه.
وقتی که این کتاب اومد بیرون، چون مستقیم دین رو هدف قرار داده بود، خیلی جنجال به پا کرد و انتقادهای زیادی رو به همراه داشت. آخرین کتابی که بهش میپردازیم طرح کلی روانکاویه که در واقع توضیح جامعیه که زیگموند فروید در مورد اصول و مفاهیم اصلی نظریه روانکاوی ارائه میده. در مورد ساختار ذهن میگه، در مورد ضمیر ناخودآگاه میگه، در مورد مکانیزم های دفاعی توضیح میده، رشد روان جنسی رو مجدد بیان میکنه، رویاها و تداعی آزاد رو مینویسه، انتقال و انتقال متقابل رو مینویسه، کاربرد روانکاوی رو و تاثیراتی که روی انسان داره رو توی این کتاب میاره. این کتاب به شما یک مرور جامعی از رویکرد پیشگام فروید میده. اگر شما هیچ کتابی از فروید نخوندید و میخواهید که فقط یک کتاب از فروید رو بخونید، حتما این کتاب رو مطالعه بفرمایید. طرح کلی روانکاوی به درک عمیق‌تری از روانکاوی میپردازه و یک دید جامعی رو به خواننده میده. کتاب‌های زیگموند فروید، کتاب‌های مشهورش البته، یکی یکی اونا رو بررسی کردیم و راجبشون توضیح مختصر دادیم. پیشنهاد میکنم که حتما یکی دو تا از این کتاب‌ها رو تهیه کنید و مطالعه کنید. حتی اگر رویکردتون روانکاوی نیست یا نخواهد بود، میتونه به شما درک عمیق‌تری از سیستم روان و ضمیر ناخودآگاه مخصوصا بده. این مفاهیم همچنان داره استفاده میشه در پژوهش‌ها، یعنی اینو مد نظر شما داشته باشین. در پژوهش‌های روانشناسی آثار فروید همچنان داره استفاده میشه و چه بهتر که شما این آثار رو مطالعه کنید و ببینیم که واقعا فروید چی داره میگه. خیلی خوب، به انتهای ویدیو رسیدیم. ممنونم که تا به اینجا منو همراهی کردید. حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای بعدی جا نمونید. فعلا خدا نگهدار.